خوش اومدید به چنل نوالیسم مدرن که درش مبانی عرفان سرخپوستی کاستاندا رو به زبان ریاضی و مدرن آنالیز می‌کنیم. خب دوستان، موضوع ویدیو امروز ما درباره انرژی و اقتدار کلمه است. بیشتر در واقع به عنوان پیش زمینه‌ای میخوام این مقوله رو مطرح بکنم تا آماده بشیم برای پاکسازی پیوند با قصد. اما قبل از اینکه بهش بپردازم فقط این رو بهتون بگم، یک عمل کلیدی در پاکسازی پیوند با تجدید عمل مرور دوباره است که من بعداً بهش اشاره خواهم کرد. اما اونجا فعلا در حد یک نکته ستاره دار در نظر داشته باشید. مرور دوباره یکی از پایه‌ای ترین اصول انضباطه که توی گروه‌های ناوال جا به مخصوص کمین کنندگان و شکارچیان بوده، اما هر کسی که میتونسته بایستی انجام میداده. مرور دوباره پالوده میکنه دیگه، پاکسازی میکنه کاربرد انرژی و به خصوص در پاکسازی پیوند با قصد مؤثره. اینو فعلا تا اینجا داشته باشید و برای اینکه من داستان پیوند با تجدید رو براتون باز کنم، قبلش بایستی در مورد کلمه یه خورده شفاف‌سازی واسهتون داشته باشم. چیزی که یکی از بچه‌ها سوال پرسیده بود، من گفتم بهش خواهیم رسید. همین قضیه کلمه دیگه، اگه یادتون بیاد گفتیم کلمه بحث خیلی حیاتی هستش که توی مباحث معرفتی تجزیه تحلیل میشه. خب توی جلسه فکر میکنم آفرینش بود یه اشاراتی داشتیم نسبت به اینکه زبان تونال موهبت بیگانه بوده برای سازماندهی دقت اول ما، اینکه قلمرومون رو تفکیک بکنیم و تحت سیطره خودمون در بیاریم، جورایی مسخر بشه برای ما. خب زبان هم به کلمه مرتبطه دیگه. کلمه از نظر انرژیایی میگن که قدرت داره اصلا و از همین اقتداری که داره در جهت فراخوانی روح میشه استفاده کرد که بهش خواهیم رسید. حالا کار نداریم که اگرچه با تسلط ماتریکس این کلمه به خصوص در عصر مدرن اقتدارش رو در بستر زمان تونال از دست داده کم کم دیگه، درسته؟ با این حال تو دقت دوم هنوز اون اصالت خودش رو داره، کار نداریم. خب زمانی در همین عصر آریان ها بود سخن شخص، اون حرف به طرف یا تار سیبیلش سند معتبرش بوده. به تدریج با نفوذ نیروهای بیگانه صداقت و این اعتماد بین مردم از دست میره دیگه، انسان‌های نژاد چهارم در واقع، و نهایتاً بوروکراسی حاکم میشه. یعنی چی؟ نظام‌های اجتماعی و حکومت‌ها میان چاره‌جویی میکنن که برای برقراری نظم اجتماعی و انحلال تضادهای جامعه میان بوروکراسی رو مطرح میکنن، یا همون دیوان سالاری، یعنی یه چیزی که در واقع مدرکی یه جا ثبت بشه. الان دیگه مثلا شما میخواید یک معامله بکنی، حتما باید یه برگه‌ای رو، یه سندی رو امضا کنی. خب این نشان دهنده چیه؟ نشان دهنده اینه که مردم نسبت به هم بیگانه شدن دیگه. این بیگانگی در واقع مستلزم بیگانگی با مبدأ و منشأ ماست به نوعی، که اینجا دون ملچور اشاره میکنه همین خودش در واقع نوعی بیگانگی با روحه، یعنی فاصله بشر با روح رو زیاد کرده. تو کتاب تارعنکبوت جهانی فکر میکنم، کتاب آرماندو تورس اومده. خب میبینید دیگه این کلمه چه بوده، چه موهبتی بوده، سازماندهی کرده و کم کم باعث شده انسان فاصله بگیره از مبدأش، از خودش. عرض به خدمتتون که بله درسته که در دقت اول کلمه در واقع ذلیل شده به نوعی، اون اقتدار نابش خدشه‌دار شده، ولی با این وجود در دقت دوم هنوز اقتدار حقیقیش رو حفظ کرده بچه‌ها. واسه همینه که پیشنهاد ما به رویا بینانه به خصوص مجرب فراخوانی روح در دقت دومه. یعنی شما یک بار که قصدت رو متمرکز می‌کنی در دقت دوم، روح اصلا احضار میشه و اصلا اتفاقات عجیب غریبی میفته. کار نداریم. با این حال فعلا بحث ما توی دقت اوله که جنگجو که تازه میخواد شروع کنه انضباطش رو، پیوند با قصدش رو برقرار کنه و پاکسازی کنه چه بکنن. که ما یه سری مقدماتی رو باید بهتون بگیم. در کل مشابه عمل تنفس، کلمه هم از منظر عرفانی یک چیز جادوییه بچه‌ها. درست مثل تنفس که یک چیز جادوییه. جادوگرا واسه کلمه اهمیت خیلی زیادی قائلن. اون رو کلیدهای قصد میدونن اصطلاحاً. شنیدید دیگه، چشم مثلا درگاه قصده، نگاه‌های خیلی خاصی دارن که جادوگران میگن که کلمه هم کلید قصده، به توسطش میشه قصد رو متمرکز کرد. دلیلش هم واضحه، چون هر کلمه یک موج انرژی در فیوضات کیهان صادر میکنه دیگه، درسته؟ و چون ابدیه، از لحظه انتشار دیگه ابدیه. ما یه جلسه فکر کنم اشاره کردیم تنها چیزی که باقی میمونه حتی پس از مرگ آگاهی اون کلمه هست که قابل بازیابیه.
از طریقش اصلا حتی میشه اون آگاهیه رو بازیابی کرد، اون آگاهی که کلمه ازش نشأت گرفته. بنابراین شما میبینید که آثارش هم باقی میمونه به تبع. اصلا اتفاقا بچه به همین خاطره که ظاهرا خیلی کم حرفن، اصولا کم گوی و گزیده گوی، چون دور تا زندک تو جهان شود پر. چرا خیلی کم حرفن؟ چرا حتی دونخوان خیلی از اوقات سکوت پیشه میکنه؟ دلیلش اینه که با هر کلمه‌ای در واقع ما یک تپ انرژتیک رو در کیهان ساطع میکنیم که این تپ انرژی یک تعهدی رو به وجود میاره در دل این دریای تیره آگاهی. درست؟ از اونجایی که این کلمه ابدیه، تعهد هم ابدی خواهد بود. تمام تبعاتش حتی پس از مرگ ارگانیسم هم باقی خواهد ماند. حالا چون این کلمه در واقع از گلوگاه ما میاد، گلوگاه یعنی چی؟ دیگه میدونید دیگه، مرکز انرژی پنجم، و از اون طریق به مرکز سوم، مرکز اراده ما متصله به نوعی. از بدین ترتیب ما میتونیم با کلمه ارادمون رو آزاد و منتشر کنیم. دقت فرمودید چه شکلی مرتبطن اینا به هم؟ کلمه اراده به هم مرتبطن پس، و از این طریق ما میتونیم متمرکز کنیم ارادمون رو و منتشر کنیم. در واقع انسان‌های عادی همین کارو کردن دیگه بچه‌ها. ما از کودکی همین کار رو تمرین کردیم. مثلا تکلم ما، تعاملات ما با یکدیگر در سطح اجتماع، ما یاد گرفتیم در دقت اول ارادمون رو با کلمه متمرکز کنیم. به همین خاطر ما می‌بینید که بی‌عملی سکوت انرژی زیادی در گلوگاه ذخیره خواهد کرد. اصلا چه لزومی داره حالا مثلا انرژی ذخیره کنیم؟ یه نکته‌ای که وجود داره اینه که شما در پاکسازی پیوند با تجرید اگر می‌خواید از کلمه استفاده کنید، یک راهش اینه که شما گلوگاهت رو پاکسازی کنی. گلوگاهت رو چه شکلی پاکسازی می‌کنی؟ یعنی در استفاده از کلمات صرفه‌جویی بکنی، نه مثل الان من که الان دارم وراجی می‌کنم و نه، این الان میشه بی‌عملی من. اتفاقا من برعکسم، خیلی کم حرفم هستم. عرض به خدمتتون که بهینه‌سازی، بهینه مصرف کردن کلمات انرژی زیادی در مرکز پنجم شما، در گلوگاه شما ذخیره خواهد کرد. از این انرژی ساحر سکوت پیشه استفاده میکنه تا قصد رو متمرکز کنه دیگه. کسایی که چله سکوت میشینن، اینا چطوره که راحتی به آستانه توقف دنیا میرسن؟ نمیدونم حالا تا چه حد اطلاع دارید. بعضیا که اصلا چسب میزنن دهنشونو، توی یک سری کمپین هایی میرن چله سکوت میگیرن. خب هفته اول خیلی منزجر کننده است، خیلی غیر قابل تحمل. هفته دوم اگر بتونن دووم بیارن، تا هفته سوم دیگه ذهن اصلا خود به خود رو به خاموشی میره. چرا؟ چون به نوعی با این بی‌عملی شما فرمان به سکوت میدی به ذهن دیگه. خود به خود ذهن میبینه که ای بابا من اصلا نیازی به استفاده از کلمات ندارم. به کارگیری کلمات بی‌معنی دیگه میشه، بیهوده میشه، خود به خود به سمت خاموشی میره. خیلی گفتگوی درونی کاهش پیدا میکنه. در هفته سوم و در هفته چهارم خیلی راحت با یه مدیتیشن ساده میتونی حتی تفکیک و خروجی از بدن هم تجربه بکنی، یا به عبارتی از آستانه سکوت رد شی. این دلیلش اینه. وقتی ذخیره میکنی انرژی گلوگاهت رو، ببین چه معجزه‌ای میکنه. اون دیگه میشه خود پیوند با تجرید دیگه. در واقع این بی‌عملی سکوت توجه روح رو جلب میکنه. این اتفاقی که میفته شما با این کار روح رو داری جذب میکنی. حالا برعکس، شخصی رو تصور کن که مدام در حال تخلیه کلمات از گلوگاهشه، یا اصلا چه کاری، حرفم زیاد نزنه اما حرف بزنه ولی از پس تعهداتش بر نیاد. این باز همونه، قضیه همونه. چون ما گفتیم دیگه هر کلمه تعهداتی ایجاد میکنه. حرفی بزنه و نتونه از پسش بر بیاد. از نظر انرژی چه اتفاقی میفته؟ پیوند بین مرکز انرژی سوم و پنجم، یعنی گلوگاه و اراده، مخدوش میشه. این پیوند که مخدوش بشه چه اتفاقی میفته؟ شخص میگه آقا جان من اراده ندارم، اصلا من حرف یه چیزی میگم، مثلا تو عمل یه چیز دیگه است. دوتا هماهنگیشون رو از دست میدن. در واقع حرفاش میشه در واقع گفتگوی بیگانه به نوعی، و همینطور انتقال پیدا میکنه این ویژگی به مراکز بالاتر، چشم سوم و تالیا، که به گفتگوهای درونی و حملات پروازگر دامن میزنه. شخص نهایتاً احساس میکنه که اصلاً اعمالش با افکار درونیش و تمایلاتش اصلا به هم نمیخورن. نهایتاً خلاصه میشه در این که اراده نداره. حالا بحث اراده باز میمونه ها، فقط خواستم اشاره بکنم که اینا چطور موازی هستن. بنابراین کلامش خلاصه بخوایم بکنیم، کلامش دیگه از قصد خودش ناشی نمیشه و این قضیه اون رو از دسترس روح خارج میکنه اصطلاحاً. دقت میفرمایید، یعنی برعکس اون حالته. و واضح هم هستش که با اراده ضعیف نمیتونه از کلامش محافظت کنه
و مدام این اتصالش با روح یا تجرید رو کثیف میکنه. نتیجتاً احساس میکنه مثلا در مواقع بحرانی نمیتونه ذهنش رو سازماندهی کنه، کنترل شرایط از دستش در میره، اصلا نمیدونه چه بکنه. پروازگر چیکار میکنه؟ با حفره‌های تاریخچه شخصیش میاد توی بن‌بست‌های آگاهیش رو به دام میندازه و شروع میکنه به خوردن، مته فرو میکنه و شروع میکنه به مکیدن. حالا چرا حفره‌های تاریخچه شخصی؟ باز مثال دارم، فلش بک بزنم به مرور دوباره اون گیرهای تاریخچه شخصی رو باز میکنه. بعضیا میگن آقا ما 10 بار مرور کردیم. من تعجب میکنم اون چه مروری؟ مثل مرور تایش آبلاری دیگه. اون چه مروریه که تو رو آزاد نکرده؟ مگه چیکار میکنی؟ مگه اصلا هدف از مرور چیه؟ هدف از مرور چیزی غیر از باد زدن خاطرات؟ خیر. آیا چیزی غیر از باز تجربه خاطرات با شفافیت ماکسیموم؟ خیر. شما چرا یک چیز رو مرور میکنی؟ چرا یک خاطره تاریخچه شخصی رو میخوای فوت کنی، باد بزنی، میخوای پالودش کنی، اون گیرهای انرژتیک درگیر رو رفع و رجوع کنی؟ تو در واقع اون صحنه رو بازسازی میکنی که این دفعه از بالا بهش نگاه کنی. خودت داری عمل میکنی یا خودت درگیر اون خاطره هستی، ولی یک سری گیرهایی هستش که توی باز تجربه و مرور باز میشه، اون خلاها اونجا باز میشه و اون حفره‌های تاریخچه شخصی که از اون کانال وارد میشه پروازگر و هر از گاهی تو رو به دام میندازه، ازت انرژی خاری میکنه، اون حفره‌ها رو تو رفع و رجوع میکنیم، میبندی. دقت میکنی؟ این حرکت رو اینجا متوجه میشی. خیلی خوب، اینو فقط خواستم باز بگم، قضیهش به مرور دوباره برمیگرده و چون خیلی تخصصی باز بمونه. خب بچه‌ها خسته نباشید. این بود داستان کلمه و ارتباطش با پیوند با روح یا تجرید که تو ویدیوهای بعدی در این خصوص خیلی مفصل‌تر براتون صحبت خواهم کرد. همراهمون باشید و در همسایگی روح